چنگیزخان، جنگجوی توقف ناپذیر تاریخ. طبق تحقیقی که در سال 2011 منتشر شد، بین قرن‌های 13 و 14 باعث کاهش چشمگیری گاز کربن دی اکسید در جو زمین شد. مقدار این کاهش حدود 700 میلیون تن بود، رقمی که امروز دانشمندان را شگفت زده کرده است. زیرا در عصر حاضر انسان‌ها با افزایش انتشار کربن دست و پنجه نرم می‌کنند. این کاهش ناگهانی نه به دلیل فناوری‌های ناشناخته، بلکه به خاطر فتوحات خونین چنگیزخان رخ داد. لشکر مغول او در قرن 13 آسیا را در نوردید و حدود 40 میلیون نفر، یعنی بیش از 10% جمعیت جهان آن زمان کشته شدند. این کشتار گسترده باعث شد زمین‌های جنگل زدایی شده دوباره پوشیده از درخت شوند و کربن بیشتری در خاک محبوس گردند. در نتیجه میزان کربن دی اکسید در جو کاهش یافت و احتمالاً دمای زمین کمی خنک‌تر شد. به همین دلیل برخی مورخان با طنز تلخ او را بزرگترین فعال محیط زیست تاریخ نامیدند. هرچند این فعالیت صرفاً با کشتار انسان‌ها به دست آمد. اما این تنها یکی از هزاران اقدام چنگیزخان بود که جهان را تغییر داد. او نمونه‌ای از کسانی بود که از هیچ به همه چیز رسید. مردی که در کودکی توسط قبیله‌اش رها شد، اما بعدها امپراتوری ساخت که در اوج خود 20% خشکی‌های زمین و 25% جمعیت جهان را در بر می‌گرفت. برخلاف تصور رایج، چنگیزخان صرفاً یک جنگجوی دیوانه نبود. او سیاستمداری بود که چندین قرن از زمان خود جلوتر بود و بسیاری او را بزرگترین رهبر تاریخ بشر می‌دانند. زندگی او پر از رمز و راز است. حتی تاریخ دقیق تولدش مشخص نیست. برخی منابع سالهای 1155، 1162 یا 1167 را ذکر کردند. جمهوری خلق مغولستان در سال 1962 جشن 800 سالگی تولد او را برگزار کرد و بر همین اساس سال 1162 محتمل ترین تاریخ تولد دانسته می شود. نام اصلی او تموچین بود. طبق افسانه ها هنگام تولد با مشت و لگد و در حالی که لخته خون در دستاش به دنیا آمد. نشانه ای از آینده جنگجویانش. پدرش یوسگی خان قبیله قدرتمند بود و مادرش را از قبیله مرکت رو بوده و با او ازدواج کرده بود. روشی که در آن زمان میان قبایل مغول رایج بود. تموچین در کودکی زندگی نسبتاً مرفهی داشت. او بیشتر وقتش را صرف یادگیری، سوارکاری و شکار میکرد. اما با مرگ ناگهانی پدرش بر اثر مسمومیت توسط قبیله تاتار همه چیز تغییر کرد. یسوگی 6 فرزند داشت که همگی خردسال بودند و توانایی حکمرانی نداشتند. پس از مرگ او قبیله تحت کنترل طایفه تایچوت قرار گرفت و خانواده یوسگی را بیرون راند. تموچین و خانواده‌اش ناچار شدند در استپ‌های بیرحم مغولستان به تنهایی زنده بمانند. غذای آنها در ابتدا ریشه‌های گیاهان و دانه‌های اندک بود، اما بعدها توانستند گوشت شکار و ماهی را به رژیم غذایی فقیرانه‌شان اضافه کنند. با بزرگتر شدن فرزندان یوسگی تنش‌ها میان آنها افزایش یافت. درگیری‌ها ابتدا کودکانه بود، اما به تدریج جدی‌تر شد. تموچین و برادرانش هرگز فراموش نکردند که قبیله‌شان آنها را رها کرده بود و رویای بازگشت و پس گرفتن میراث پدر را در سر داشتند. در یکی از این تنش‌ها تموچین همراه برادر کوچکترش، برادر ناتنی بزرگترشان را به قتل رساند. با وجود این دیگر اعضای خانواده او را بخشیدند و به عنوان سرپرست پذیرفتند. از همان نوجوانی تموچین ویژگی رهبری داشت. وقتی سخن می‌گفت همه گوش می‌دادند. وقتی شهرت تموچین بیشتر شد، قبیله سابق پدرش یعنی تایچوت‌ها احساس خطر کردند. آنها به اردوگاه تموچین حمله کردند و او را اسیر نمودند. اگر همان لحظه اعدامش می‌کردند، تاریخ جهان به کلی تغییر می‌کرد. اما رهبر قبیله تصمیم گرفت او را زنده نگه دارد و مانند شخصیت‌های شرور داستان‌ها مدتی با او بازی کند. تموچین با تخته چوب بزرگی به گردن بسته شده و نگهبانی مسلح دائما مراقبش بود. با این حال او صبر کرد تا فرصتی مناسب پیدا کند. شبی تاریک هنگامی که نگهبان حواسش پرت شد، تموچین با تمام توان تخته چوب را بر سر او کوبید و فرار کرد. این نخستین گام جدی او در مسیر تبدیل شدن به چنگیزخان بود. در 15 سالگی طبق قوانین مغولستان تموچین بزرگسال محسوب میشد. او تصمیم گرفت ازدواج کند و به سراغ بورته رفت، دختری که از کودکی نامزدش بود. مراسم ازدواجشان با شکوه برگزار شد و پدر بورته شنلی از خز سمور سیاه به او هدیه داد، گرانترین خز در مغولستان. تموچین این هدیه را به تورال خان قبیله کرایت بخشید. این کار هوشمندانه بود، زیرا تورال تحت تأثیر قرار گرفت و تصمیم گرفت تموچین را حمایت کند. چندی بعد قبیله مرکت که سالهای پیش مادر تموچین را ربوده بود، برای انتقام بازگشت. آنها به اردوگاه حمله کردند و بورته را ربودند. تموچین ناامیدانه به سراغ تورال رفت و از او کمک خواست. تورال ارتش 20,000 نفره فراهم کرد و حتی قبیله جدران نیز 20,000 جنگجو به یاری آورد.
در مجموع 40,000 جنگجو به مرکت حمله کردند و بورته آزاد شد. اما او باردار بود و مشخص نبود پدر فرزندش تموچین است یا یکی از مردان مرکت. تموچین با بزرگواری کودک را پذیرفت و مانند فرزند خود بزرگ کرد. این رفتار شرافتمندانه جایگاه او را در میان قبایل بالا برد. پس از این ماجرا نام تموچین برای نخستین بار در دشت‌های مغولستان بر سر زبان‌ها افتاد. او متحدان و قدرتمندی داشت و ارتشی روبروش تشکیل داده بود. اما خیلی زود اختلافی با دوست دیرینه‌اش جاموکا پیش آمد. آنها از کودکی با هم رقابت دوستانه داشتند. اما غرور و قدرت این رقابت را به دشمنی تبدیل کرد. در سال 1187 نبردی بزرگ میانشان در دالن بلیجت رخ داد. ارتش‌ها تقریباً برابر بودند، اما تموچین شکست سختی خورد و برای 8 سال ناپدید شد. برخی مورخان معتقدند او به چین گریخت و برده امپراتوری چین شد. برخی دیگری میگویند در گوشه از استپ ارتش تازه‌ای ساخت. در هر حال در سال 1195 بازگشت و تنها هدفش انتقام بود. این بار تموچین ارتشی تازه و قدرتمند داشت و دوباره با تغرال متحد شد. او دیگر همان جوان شکست خورده نبود، بلکه رهبری سنگدل و بیرحم شده بود. وقتی دشمنانش را شکست میداد به نابودی کاملشان بسنده میکرد. مردان دشمن قتل عام میشدند، زنان به غنیمت گرفته میشدند و کودکان جز خردسالترینشان کشته میشدند. این روش دو فایده داشت. نخست مانع از ظهور نسل‌های انتقامجو میشد. دوم ترس عمیقی در دل قبایل دیگر ایجاد میکرد. پیام او روشن بود: هر کس در برابر تموچین بایستد از تاریخ محو خواهد شد. همین استراتژی باعث شد بسیاری از قبایل بدون جنگ به او بپیوندند. اما تموچین فقط در جنگ موفق نبود. او اصلاحات اجتماعی نیز انجام داد. در نظام سنتی مغول جایگاه افراد بر اساس طبقه اجتماعی تعیین میشد. اما تموچین شایسته سالاری را جایگزین کرد. نمونه بارز آن سبوتای بود، فرزند یک آهنگر که در نظام سنتی هیچ شانسی برای مقام بالا نداشت. اما توسط تموچین به عنوان استراتژیست ارشد محسوب شد و بعدها یکی از بزرگترین فرماندهان تاریخ شد. همچنین غنایم جنگی به طور مساوی میان همه تقسیم میشد، برخلاف سنت قدیمی که بیشتر سهم به رئیس قبیله میرسید. این اصلاحات وفاداری بی‌نظیری در ارتش ایجاد کرد. با این حال اشراف قدیمی مغول از این تغییرات ناراضی بودند. آنها معتقد بودند تموچین فقط قبایل را متحد نمی‌کند، بلکه انقلابی اجتماعی آغاز کرده است. حتی تغرال متحد قدیمیش در نهایت علیه او شد. اما قدرت تموچین آنقدر زیاد بود که هیچ کس نتوانست جلویش را بگیرد. جاموکا نیز بار دیگر با او روبرو شد. پس از شکست‌های پی در پی جاموکا دست به جنایتی زد و 70 نفر از سربازان تموچین را زنده جوشاند. این اقدام وحشیانه باعث شد بسیاری از فرماندهانش به تموچین بپیوندند. در نهایت تموچین پیروز شد و جاموکا را کشت. در سال 1206 قبایل پراکنده مغولستان متحد شدند و تموچین لقب چنگیزخان گرفت. معنای دقیق این لقب هنوز محل بحث است، اما بسیاری آن را حاکم جهان می‌دانند. از این زمان به بعد او دیگر فقط رهبر مغول‌ها نبود، بلکه فرمانروای جهانی شد. این تغییر بنیادین باعث شد ارتش مغول به یکی از منظم‌ترین و کارآمدترین نیروهای تاریخ تبدیل شود. ارتش چنگیزخان به واحدهای 10 نفره، 100 نفره، 1000 نفره و 10,000 نفره تقسیم می‌شدند. هر واحد فرماندهی داشت که بر اساس توانایی انتخاب می‌شد. این ساختار ساده اما مؤثر امکان کنترل دقیق و هماهنگی بی‌نظیر را فراهم می‌کرد. علاوه بر این چنگیزخان نظام جاسوسی و اطلاعاتی گسترده ایجاد کرد. جاسوسان او بیش از هر حمله اطلاعات دقیق درباره دشمن جمع‌آوری می‌کردند و همین امر برتری بزرگی برای مغول‌ها به همراه داشت. یکی از ویژگی‌های ارتش مغول توانایی خارق‌العاده در حرکت سریع بود. سربازان مغول همواره چند اسب همراه داشتند و هنگام خستگی یکی بر دیگری سوار می‌شدند. این روش به آنها امکان می‌داد مسافت‌های طولانی را در سرعتی بی‌سابقه طی کنند. همچنین مغول‌ها به خط تدارکات وابسته نبودند. آنها شکارچیان ماهری بودند و می‌توانستند در هر شرایطی خود را تغذیه کنند. این خودکفایی ارتش را از مشکلاتی که معمولاً ارتش‌های بزرگ با آن مواجه بودند معصوم می‌داشت. چنگیزخان علاوه بر سازماندهی نظامی قوانین اجتماعی و سیاسی جدیدی وضع کرد. او یاسا یا مجموعه قوانین مغولی را تدوین نمود که نظم انضباط را در جامعه برقرار می‌کرد. این قوانین شامل مقرراتی درباره وفاداری، مجازات خیانت، تقسیم غنایم و حتی رفتار با اسیران بود. هرچند بسیاری از این قوانین سختگیرانه و بیرحمانه بود، اما ثبات و انسجام بی‌سابقه در جامعه مغول ایجاد کرد. در همین دوران چنگیزخان توجه خود را به خارج از مغولستان معطوف کرد. نخستین هدف او امپراتوری جین در شمال چین بود.
این امپراتوری ثروتمند و قدرتمند بود، اما مشکلات داخلی و فساد گسترده داشت. مغول‌ها با بهره‌گیری از سرعت و تاکتیک‌های نوین حملات موفقی علیه جین انجام دادند. آنها از منجنیق‌ها و سلاح‌های معاصره‌ای که از چینی‌ها آموخته بودند استفاده کردند و شهرهای بزرگ را یکی پس از دیگری فتح نمودند. این نخستین گام جدی چنگیزخان در مسیر تبدیل شدن به فاتح جهان بود. در کنار فتوحات نظامی، چنگیزخان سیاست‌های اقتصادی و تجاری نیز اجرا کرد. او مسیرهای تجاری را امن ساخت و بازرگانان را تحت حمایت قرار داد. این اقدامات باعث رونق تجارت در سراسر قلمرو مغول شد. کاروان‌ها می‌توانستند بدون ترس از راهزن‌ها سفر کنند و کالاها آزادانه میان شرق و غرب جابجا شوند. همین امنیت تجاری بعدها زمینه‌ساز جاده ابریشم نوین شد که فرهنگ‌ها و تمدن‌های مختلف را به هم پیوند داد. چنگیزخان همچنین به آزادی مذهبی اهمیت می‌داد. در قلمرو او پیروان مذاهب مختلف از جمله بودایی، مسیحی، مسلمان و شنی آزاد بودند. او معتقد بود وفاداری سیاسی مهمتر از باور مذهبی است. این سیاست هوشمندانه باعث شد مردمان گوناگون و آرامش بیشتری تحت سلطه مغول‌ها زندگی کنند و شورش‌های مذهبی کاهش یابد. با وجود این اصلاحات و سیاست‌ها، بیرحمی چنگیزخان همچنان زبان زد بود. او در بسیاری از شهرها پس از فتح دستور قتل عام داد تا دیگران عبرت بگیرند. این روش وحشتناک دشمنان را به تسلیم سریع وادار می‌کرد. پیام او ساده بود: مقاومت مساوی با نابودی کامل است. همین سیاست روانی فتوحات او را آسان‌تر کرد. در مجموع چنگیزخان توانست قبایل پراکنده مغول را متحد کند، ارتش منظم و کارآمد بسازد، قوانین اجتماعی و سیاسی نوین وضع کند و نخستین فتوحات بزرگ خود را آغاز نماید. او اکنون آماده بود تا جهان را درنوردد و نامش را برای همیشه در تاریخ ثبت کند. پس از تثبیت قدرت در مغولستان و آغاز فتوحات در چین، چنگیزخان نگاهش را به غرب معطوف کرد. یکی از مهمترین رویدادهای دوران او جنگ با امپراتوری خوارزم بود. این امپراتوری در ایران و آسیای مرکزی قرار داشت و در آن زمان قدرتی بزرگ محسوب می‌شد. روابط اولیه میان مغول‌ها و خوارزم دوستانه بود. چنگیزخان کاروان‌های تجاری به سوی خوارزم فرستاد تا تجارت میان شرق و غرب رونق گیرد. اما حاکم خوارزم به جای استقبال کاروان‌ها را قتل عام کرد و بازرگانان مغول را کشت. این اقدام خشم چنگیزخان را برانگیخت و او تصمیم گرفت انتقام بگیرد. در سال 1219 ارتش مغول به سوی خوارزم حرکت کرد. این ارتش با سرعت و سازماندهی بی‌نظیر شهرهای بزرگ را یکی پس از دیگری فتح کرد. بخارا، سمرقند و بسیاری از شهرهای دیگر صعود کردند. مغول‌ها با تاکتیک‌های معاصر و استفاده از منجنیق‌ها دیوارهای مستحکم شهرها را در هم شکستند. پس از فتح اغلب شهرها قتل عام شدند و هزاران نفر جان باختند. این حملات نه تنها خوارزم را نابود کرد، بلکه راه را برای گسترش قدرت مغول‌ها به سراسر ایران و خاورمیانه هموار ساخت. چنگیزخان در این فتوحات نشان داد که تنها یک جنگجو نیست، بلکه استراتژیک بزرگی است. او ارتش را به چند بخش تقسیم می‌کرد و هر بخش وظیفه مشخص داشت. برخی نیروها شهرها را محاصره می‌کردند، برخی دیگر خطوط ارتباطی دشمن را قطع می‌کردند و گروهی به تعقیب فرماندهان فراری می‌پرداختند. این هماهنگی باعث شد هیچ دشمنی نتواند در برابر مغول‌ها مقاومت کند. پس از سقوط خوارزم، مغول‌ها به سمت قفقاز و روسیه پیشروی کردند. در نبرد کالکا در سال 1223 ارتش مغول نیروهای روس و متحدانش را شکست داد. این نبرد نشان داد که مغول‌ها حتی در سرزمین‌های دوردست نیز قدرتی مهارناپذیر دارند. هرچند پس از این نبرد مغول‌ها برای مدتی به مغولستان بازگشتند، اما پیامدهای آن تا سالها در اروپا احساس شد. در همین زمان چنگیزخان همچنان به فتوحات در چین ادامه میداد. او شهرهای شمالی چین را یکی پس از دیگری فتح کرد و امپراتوری چین را به زانو درآورد. استفاده از فناوری‌های معاصره چینی‌ها مانند منجنیق‌های عظیم و برج‌های معاصره نقش مهمی در این پیروزی‌ها داشت. مغول‌ها استادانه این فناوری‌ها را با تاکتیک‌های خود ترکیب کردند و ارتشی بی‌رقیب ساختند. چنگیزخان علاوه بر جنگ به اداره قلمرو گسترده‌اش نیز توجه داشت. او شبکه‌ای از راه‌ها و استکاهای پستی ایجاد کرده که ارتباط سریع میان بخش‌های مختلف امپراتوری را ممکن می‌ساخت. این سیستم یام نام داشت و پیام‌ها و فرمان‌ها را به سرعتی بی‌سابقه منتقل می‌کرد. همین شبکه بعدها الهام بخش سیستم‌های پستی در دیگر کشورها شد. در زمینه تجارت، چنگیزخان امنیت مسیرهای جاده ابریشم را تضمین کرد. بازرگانان می‌توانستند آزادانه سفر کنند و کالاهایشان را از چین تا اروپا منتقل نمایند.
این امنیت تجاری باعث شد فرهنگ‌ها و تمدن‌های مختلف پیش از پیش با یکدیگر در ارتباط باشند. پس از فتوحات گسترده در ایران، خوارزم، قفقاز، روسیه و چین، چنگیزخان به اوج قدرت رسید. امپراتوری او پهناورترین امپراتوری پیوسته تاریخ شد. از دریای ژاپن تا دریای خزر و از سیبری تا مرزهای ایران گسترده بود. این قلمرو عظیم نه تنها از نظر نظامی بلکه از نظر فرهنگی و اقتصادی نیز تأثیر عمیقی بر جهان گذاشت. در سالهای پایانی عمر، چنگیزخان همچنان به جنگ ادامه داد. او به سراغ امپراتوری‌های غربی چین رفت و سلسله‌های مختلف را یکی پس از دیگری شکست داد. در همین زمان توجهش به سرزمین‌های جنوب نیز جلب شد. مغول‌ها به سمت آسیای جنوبی شرق حرکت کردند و بخش‌هایی از ویتنام و کره را مورد حمله قرار دادند. هرچند شرایط آب و هوایی و مقاومت محلی مانع از پیشروی کامل شد، اما قدرت مغول‌ها همچنان بی‌رقیب مانده بود. چنگیزخان در سال 1227 میلادی درگذشت. روایت‌های مختلفی درباره علت مرگ او وجود دارد. برخی منابع میگویند در جریان نبرد با سلسله شیشیای غربی از اسب سقوط کرد و زخمی شد. برخی دیگر معتقدند بر اثر بیماری یا حتی توطئه کشته شد. حقیقت هرچه باشد، مرگ او نقطه پایانی بر زندگی یکی از بزرگترین فاتحان تاریخ بود. جسد او در مکانی ناشناخته دفن شد و تا امروز هیچ کس محل دقیق آرامگاهش را نمی‌داند. این راز همچنان یکی از معماهای بزرگ تاریخ باقی مانده است. پس از مرگ چنگیزخان، امپراتوری مغول میان فرزندانش تقسیم شد. هر یک بخشی از قلمرو را اداره کردند، اما همچنان تحت عنوان امپراتوری مغول. جانشینان او به ویژه اوگدی، قبلای و هلاکو فتوحات را ادامه دادند و امپراتوری را حتی بزرگتر کردند. میراث چنگیزخان تنها در فتوحات نظامی خلاصه نمی‌شد. او با ایجاد امنیت در مسیرهای تجاری زمینه‌ساز تبادل گسترده کالا، فرهنگ و دانش شد. بسیاری از مورخان معتقدند که بدون فتوحات مغول ارتباط میان شرق و غرب به این گستردگی شکل نمی‌گرفت. اختراعات و دانش چینی مانند باروت و چاپ از طریق مغول‌ها به اروپا رسید و تأثیرات بزرگی بر تاریخ جهان گذاشت. از نظر اجتماعی، سیاست شایسته سالاری او الگویی نوین بود. در امپراتوری مغول افراد بر اساس توانایی ارتقا می‌یافتند، نه بر اساس طبقه اجتماعی. این تغییر بنیادین فرصت‌های تازه‌ای برای افراد عادی فراهم کرد و نشان داد که حتی در جامعه سنتی می‌توان ساختارهای اجتماعی را دگرگون کرد. با این حال، بی‌رحمی و خشونت او نیز بخش جدایی‌ناپذیر میراثش است. قتل عام گسترده، نابودی شهرها و کشتار میلیون‌ها نفر لکه‌ای تاریک بر تاریخ اوست. برخی مورخان او را نابودگر تمدن‌ها می‌دانند، در حالی که برخی دیگر بر نقش او در ایجاد ارتباط جهانی تاکید می‌کنند. این دوگانگی نشان می‌دهد که چنگیزخان شخصیتی پیچیده و چند وجهی بود، هم فاتح بی‌رحم، هم رهبر اصلاحگر. امروز پس از گذشت قرن‌ها، نام چنگیزخان همچنان در تاریخ و فرهنگ جهان زنده است. در مغولستان او به عنوان قهرمان ملی شناخته می‌شود و تصویرش بر اسکناس‌ها و مجسمه‌ها نقش بسته است. در دیگر نقاط جهان او نماد قدرت، خشونت و در عین حال سازماندهی بی‌نظیر است. بسیاری از پژوهشگران او را یکی از تأثیرگذارترین انسان‌های تاریخ می‌دانند. مردی که با اتحاد قبایل پراکنده امپراتوری ساخت که جهان را تغییر داد.